در این کلبه آهنین 1 سال است که عائله عبارت از 5 نفر زندگی میکنند. خدایقل اوروزوف پدری خانواده میگوید نادانسته امضا کردن یک سند سبب شد که او به این کلبه آهنین به دهه کاکلی فرخار بیاید. عریضه برادرش را 2 سال پیش امضا کرد و از حق زندگی در خانه پدری واقع در ناحیه 5 محروم شد. اینا 7 سال شد خیلی با جنجالی دوام داره. 7 سال 1 سال 2 سال هم نه 7 سال شد. خینایدا خیلی قانون نفهمی. یک این دادرم گفت که خواهیم خانه اتمن ما بشینیم. این همجا بشینم ما همه خیلی که خانه اتم همه خیلی خانه ساخته بودیم. چی 3 ماه کردم میتونم گفته. 2 بچه را فایرات کرد. اومدن نوشتن پادپس کنیم بود. پادپس کردم دیگه همون قاطی تمام هیچ چی نپرسید. جواب گفت تمام. دیگه من گفتم هیچ درک نه. دیگه بعد برای گمشنه سر کرد. پای کردن سر کرد. بعد چی کردم؟ با پیش ادوکات رفتم گفتم که تو همواره بخوام چی گپای؟ گفت که گفت دایی شما دا هیچ خودت بخش دای گفت راضی شدای. گفتم راضی شدم. او وعده داده خانه ساختم میتونم گفت در جای نیسته گفت یگان چی خانه پانه کردم میتونم گفت نیسته کاغذ نیسته گفت اینو نوشته حکومت دولت کاغذ بواره میکنه. این کلبه را مقامات فرخار به این عائله دادند و خدایقل جنگلبان این منطقه است. برای این کارش در یک ماه 300 سامانی میگیرد. آرد ما بیام، روغن ما نمیام، روغن ما بیام، شکر ما نمیام. خدا عیده بعد چیش دولت دار کنه یتیم فن همین واکنه که وارده دیده شیشته. خونه او چنده قریب 3 ماه پیشکی خونه او چنده. بعد 3 ماه اتیر 6 ماه در اتیر گشت میدون ده. کلبه آهنین را گرم کرده نمی توانند. پی در پی آتش گراندن در بخاری بابایی سردی زمستان را در فضای خانه نمی شکند. تابستان باشه در بیرون خوب میکنی. زمستان در خانه در خوب کده نمیشود. جا در گودکم نمیغنجیم. چیکار کنیم دیگه؟ اول من بده. کپاچه‌ها همش در بالای گودکم میپرتم که همه خانه که در نام برافته. جرا این در مشکل چیز نیست ای زندگی ما هم یک بیگه بیست همینجا میدونی. آنمی کمپرم حامله داره. اینا کاغذ باقی اوزی پوزی گذاشته آوردم اونا 6 ماه بوده. خیلی خدا داده کیا کنه میره. 3 ماه بعد یک کمپرم گلاگ بیوا ما گوشه میبرم اون را نمیدم. او وقتی میبره او گلاگ یک روزه چاقلا دانجا چقدر میشه اینا خودت فکر کن. دهه کاکلی هم مرز افغانستان در 70 کیلومتری مرکز فرخار قرار دارد. فرزندان خدایقل و دولتبی هر روز راه درازی را طی کرده به مکتب می روند. 3 کیلومتر هست اونا. اینا آکاش خاطر می روه، آکاش خاطر می مکتب می روه اینا. او 8م سینف تا میخونه، 9م دا اینا گلاگم یکم دا. اینا آینده می روه. خانواده محتاج بارها به دادگاه برای بازپس گرفتن منزلی پدری مراجعت کردند ولی پاسخی مثبت نگرفتند. برای همین مجبور هستند که زمستان را در داخل کلبه آهنین و تابستان را در بیرون آن سپری کنند.